مصروف پرنده فروشی بیادر یک 11 سال میشه در این بازار هستیم. یکی کناری جیوال میگه، یکی دیگه هم چی واتر. دیگه یک قیمت ترین کفتر ایزی که داریم تا 5000 6000 روپیه هست اینجا. کدامش هست؟ این یک 300 چند. همین دکان دانش هست، همین نامش موادی که در پرنده باشه. به نام خدا و با عرض سلام خدمت تمام شما بیننده های خوب. فیاض کاظمی هستم، در خدمت شما قرار دارم. قسمت که شما به تصویر میبینید آمدیم امروز در بازار پرنده. یک بازار است به نام بازار پرنده در شهر مزار شریف که همه پرندجات و حیواناتی که به این ولایت به فروش میرسه در اینجا موجود است، از قبیل آدم چهره است، طوطا و فیل مرغ است، هر نوع پرنده که بخواین در اینجا پیدا میشن. خب میریم در داخل یکی از دکانهایی که در اینجا پرنده ها به فروش میرسه، انواع پرنده است. ما دیگه قدر زیاد معلومات نداریم، ببینیم که دکاندار خودش میفهمه که کدام پرنده و کدام رقم حیوانات اینجا به فروش میرسه، برای ما شما معلومات میده. نام خدا قسمی که میبینیم خیلی پرنده های مقبول در دکان هم هست. خب دوستان، این قسمت که شما میبینیم در یکی از دکان‌های پرنده فروشی هستیم. ببینیم که مالک از این دکان کدام پرنده رو به ما شما امروز نشان میده و درباره قیمت‌هاش ببینیم و درباره از این بفهمیم که علاقه‌مندایش چطور از بازار پرنده. سلام وقت شما بخیر. سلام علیکم. خوب هستید؟ جان بخیر هستید؟ بخیر آمدید. سلامت باشین. در اول خود یک معرفی بکنین، اسمتون چی است و وظیفه‌تون محمد صابر شریفی میباشم، یک تن از پرنده فروشان شهر مزار شریف. شریفی صاحب از این برای ما بگوین که چقدر وقت میشه که خودت در اینجا مصروف پرنده فروشی هستی؟ مصروف پرنده فروشی بیادر یک 11 سال میشه در این بازار هستیم. بله 11 سال میشه این پرنده فروشی را پیش میبریم. 11 سال است که در این مارکت. بله آدمی کسب را آمدیم. بله. خب از این برای ما بگین که چند نوع پرنده شما در اینجا دارین و فروش میرسانین؟ پرنده بیادر 20 رقم پرنده است اینجا. از 20 رقم هم خود زیاد از ما هم قدرش داریم. از طریق کنری است، طوطی است، آدم چهره است، سایره است، مینا است، اینمی کنری ها و چیزا است، اینمی پرنده کوک است، اینمی تو چیزا است. اینجا هم شوق میکنیم، هم روزگار پیش میبریم. سلامت. خیلی کار میکنیم که ما خودت از سر شروع میکنیم. یکی معرفی بکنیم کسایی که میبینن دیگه باید دربارش معلومات. این تو تیگکای عروسک است، عروسکای هایلندی. این باز شوقی ها میبره. این تو تیگکاست. دیگه این فومبی بالا. یک قسم طوطی را دیده بودم که رنگه بود، رنگ آبی و سبز است. از اونام است بیادر. از اونام است، روزیلا میگن. طوطی ها قسم است. ما هم قسمش داریم. این طوطی ها کجایی است؟ این طوطی ها که از طرف پاکستان میاره اینا رو. با همینجا چوشگیری را هم میشه اینا عروسکای هالندی میگن. چوشگیری را هم میشه. تخم هم داده، تخم خودم مایده کرده. والا نه، تخم خودش نیست. تخم مرغ است، انداختیم به خاطر کلسیمش کم نباشه میخورن اونا. خب باز اینا قیمت های چند از جورایی سودا میشه؟ باز نفر مشتری ها طاقه میبره، باز نفر جوره میبره. قیمت های از اینا جوره 5000 افغانی است. جوره 5000 افغانی. تو کدام تخفیف هم داره یا نه؟ داره، چرا نداره؟ تو نمیشه دیگه، بایوا داره دیگه، با قیمتش کم پایین هم میشه. جرامت داره. اینا در چه قسم آب و هوا مقاومت داره؟ در گرمی هست؟ در گرمی ها دیگه همیشه روز اینیا گرمی کرده دیگه. آب و هوای مزار هم گرم است یک ذره. در آب و هوای خوبیش که باشه خوبتر از دیگه. فعلا هوا گرم است دیگه مزار شریف. خب در داخل که می‌بینیم اینا چی است بنام؟ اینا کنری هاست دیگه. کنری های پولندی است، بلژیمی است، ایرانی است. این کنری هاست مختلف از هر کدامش. کدامش خوبش هستن؟ کنری که بسیار مقاومتش بالاست. نه کنری جنگی هم است؟ کنری خانشی است، ولی جنگ نمیتن کنری را، صرف برای خواندنش نگاه میکنن.
خب این کناری که مثال زیاد بخونه خوب است یا ای که کم کم بخونه چه؟ نه زیاد بخونه. بعضی نفر بلندخوان زیرا خوش داره که بلند میخونه، بعضی نفر کسم پولندی و واترش خوش دارن که بسیار پخش و آرام و نرم میخونه. کدام مثلا پولندی که پخش این یا پولندی سینا، این یا با وطنی وطنی است. بله این پولندی بله این یا بلژیمی از ایران آوردن اصل زیرا همین نفرا در مزار چشگیری میکنن. اینا یک ذره بلند میخونن، با این پولندی ها سینیا واتر و پولندی اینا یک ذره پخش میخونن. وطنی از این کس با بلند میخونن. وطنی خود ما و شما کدام شد؟ بله این است، اینی وطنی است. بله اینی وطنی است. زیادتر وطنی های ما و شما در کدام ولایت هست؟ دمیج از در مزار صرف چشگیری میکنم. شوقی ها زیاد است. یک نر و مادر که نگاه کرد اون 4 دانه 5 دانه چوچه میگیرن با آوردن میفروشن، ما میخریم. تو در دشتا و کوه پیدا؟ نه کناری در دشت و کو پیدا نمیشه دیگه. اینا در قفس است، نسلگیری میشه، چوچگیری در دشت و کوک است. این گل سرکاست است، سایره است، این بودنه است، کوک است، این تو چیزاست دیگه. در این دشتای ما شما این قیمت های از اینا با چند از قیمت ترین از اینا بیادر ماداش که است تا خانه 1000 پس. نرش که است میخواندگی قیمتش 2500 است، مختلف است، 1500 است، هر قیمت است دیگه. چیزی که مشتری خوش کنه با قیمتش. زیادترین پرنده که شما مقبول ترین و قیمت ترین که دارین کدام است؟ قیمت ترین که داریم بیادر اونمو توتی است دیگه. اون توتیگه که زیر کس از ازبکستان آورده 4 دانه بود فروختیم. اینمی آدم چهره هر کدام از این بیش مختلف است دیگه. حالا اونقدر شوقی هم خود زیاد نمونده، کاروبارا قدر خوب نیست. خودت شوقی کدامش هستی؟ ما شوقی کلش دارم بیادر. ما با از اینا که شوق گرگ زیادتر دارم، چرا که 15 دانه گرگ فعلا دولی خودیم دم داخل قفس پیش خودم است دیگه. پیش دوستا اند ولا رفیقات خودم چشگیری میکنم، نسلگیری میکنم، شوقش هم دارم. خب این گرگای تا اینجا نمیری که ما ببینیم؟ نه در بازار ما نیست، صرف از طریق واسپ و چیزا سنده والا و رفیقات دوستا که کار داشت با میگیرن چشگیری میکنم. زیادتر کابل رای میکنم دنده والا. اونا چه رقم از قیمتاش؟ اونا قیمتاش بیادر از 50000 گرفته تا 5000 پر است پیش ما فعلا. و بین کسایی که خودت میبینه علاقمند گرگ است میگه حتما میتونه که اینجا اینجا عکسایش هست. این در تلفن ما عکسایش میتونن که دوستا و والا ببینن. این گرگای آسیایی هست دیگه. جرمنیش هم داریم، هر قسم گرگی که بخواین ما میگه شوق کل چیز با داریم. هر ببینید میبینه این گرگا را مگه یکم روز سر زدین طرف ما آمدین موجود است. از اینا چه هم داریم با. خب با یگان روز باز میایم پیشوا در خوش میاد. درباره از اینا برای ما بگین اینا چی هستند؟ اینجا که اینا آدم چهره است. اینا آدم چهره است بیادر. هم شوقی ها میبرن، این گرمی که شد با هوا با میبرن در باغ هم قفس جور میکنن نمایشی دم دولش همین چوچه میکنه زیادتر. ما دم هم چوچهش که دانه خور شد دیگه چوچه میکشه. اون کاش از اون در زیر است. اینا دیگه زیاد میشه با میارن زیاد کشید میفروشن، ما میخریم. شوقی هایش آمده میبرن. اینا چرا اینا رو آدم چهره میگه؟ اینا چهره آدم هم نمیده. چرا این اصلی مرغ عشق یاد میکنه ایرانی ها. اینا مرغ عشق میگن با اینا. ما میگم در مزار کسی را آدم چهره میگن. اینا واسه قیمتاش چند از جورش چند؟ اینا قیمتاش بیادر از 300 گرفته تا 1000 پر است. بله 1000 روپایی چه قسم است؟ کدام کمال کسی نیاست. اینا که این میگن اینا کلان است داره. اینا به تاثیر بگیره. این وضو با فرق میکنه. چشم سرخ است، چشم سفید داره. اینا هر قسم است با اینا. چشم سفید هم داره دیگه. بله چشم سرخ هم دونه. چشمای اینا رو سعی کنین سرخ است از اینا. بله سفیدش هم با داریم اونجا تخم داره. اون چه داره اون چشماش هم سرخ است میبینین. باز اینا چه قسم نگهداریش و باید چه قسم نگهداریش نمیشه. یک محیط باشه، مقصد یک کم سرد باشه میشه و روز هوا که گرمی نکششه. خلفا بتن نمی خوراک از اینا مرزن است. دمی تو محیط نگاه میشه. زیادترین علاقمندای از اینا کیها هست؟ جوانا یا طبقه؟ شوقی هست، پیرام شوق میکنن، جوانام شوق میکنن. چی وقت شوق مزه میته که جیبت پر باشه. جیبت که پر بود شوق هم مزه میته، شوق هم میتونی کرده. جیب خودت پر از که شوق مزه. شکر ها دیگه که نباشه خود نمیشه. 15 دانه گرگ روز 1500 روپیه خرج داره اینا. تا این دکان است تمام چیز ما با شوقش دارم. مقاب دارم، گرگ دارم، اسب دارم، تمام چیز دارم. زیادتر کسایی که خریدارایش هست، علاقمندایش هست از داخل مزار شریف است یا از دیگه ولایت هم؟ در داخل مزار شریف 20% است. شوقی ها و قدر منتها در پایتخت در کابل نمیرسه. اونجا یک ذره زیادتر از شوقی ها.
جلال آباد است، خوست است، میمنه است، هرات است. خب شوقی ها داره، یعنی شوق میکنن نفر. قسمی که میبینیم اینجا کبکم هست. بله کوکم ما داریم، یعنی کوکایی است که خانشی سینا کشتنی هایش با علایده است. بسیاری ها میای گوشت کوک خوش داره، با کوکای کشتنی علایده ما داریم. این کوک چیه؟ این کوک خانشی است که برای خواندن نگاه میکنن دیده. کشتنیش کدام؟ بله کشتنی هاش در بیرون است اوجا ماندیم، به خاطر کشتن است دانه 400-500 روپیه میتونه. اینا چند؟ این قیمتش 2000 روپیه است. 2000. بله 2000. اونا چی هست؟ اونا که از کنریست اونا پدر و مادرش از دین روز از یک دوست ما اینجا آورده بود خریدیم. یک تاش پدر و مادرش از دیگه چوچایش هست. بیخی فامیلی آوردی دیگه. بله فامیلی آورده بود ما تو خریدیم. نواسه شم کلگیش آورده بچه و دخترش کلگیش هم اینجا هست. نه دوستا عزیز اینجا پرندای فامیلی هم پیدا میشه، کسایی که علاقمند از بیخی فامیلی از نواسه گرفته تا کواسهش هم اینجا هست. دلتان میاد. خب قسمی که میبینیم اینجا دانه هم هست، دانه از این چیزایی که پرندایی که اینجا هست شما بله همین پرنده را دانش هم ما داریم. اینی از دانه کنریست، دو قسم سه قسم دانه است. دانه توتی است، اونو از توتی است، از کفتر است، از کوک است. این خسته است. بله این خسته را توتی ها میخوره. بله این خوراکش خوب بوده. بله اینا چی هست؟ اینا کس اینیاش کس از سایره و گلسر و چیزاست. گال است، اینیش بنگدانه است، او باجره است، اوش ماش است، اینی دانه کوک است، گدواد است، ارزن است، تمام چیز از بده. قفس هم داره نگاه. بله قفس مستعمل نه و هر رقم دارید. زیادترین کسایی که از شما پرنده باب میخرن چی را خوش دارن زیاد؟ زیادتر مردم سایره را زیادتر میخرن، کرنری را زیادتر میخرن. یعنی هر کس شوقا مختلف است دیگه. هر چیزی را که خوش داشت امور را میبره. این بازار پرنده فروشی هر چیز است. یک نفر مینا را خوش داره میای مینا میبره، یک نفر توتی میبره. هر چیزی که خوشش آمد ما دکاندار هستیم دیگه میتونیم. خب کسایی که خودت حالا میبینه، کسایی که شوقیش هستن حتما اینجا اکثر میزنن میبینه روزای جمعه که بیاین اینجا رای پای نیست دیگه. در اینجا پر اسی مارکت ما نفر. اصلی شوق مزار شریف پرنده فروشی که روزای جمعه است. دیگه روزا اونقدر کس نیست با شوقی ها گل میه. روزای جمعه بسیار نفر زیاد است اینجا گیروبار است. سلامت باشن. تو کفتر هم داره شما برای فروش؟ نه فعلا کفتر ما کار کفتر نمیکنیم، چرا کفتر در قاطی چیزا با نمیشه. چرا؟ کفتر نمیشه، ایش پیشک نزنه کنری ها را از خاطر. بله این چیزایی که از کلش از خود قانون داره. با پیش که برین دکانای پیش کس با کفتر فروشی علایده است. آخر مارکت چند دانه کفتر فروش هم از بلا کفتر دارن. سلامت باشین. در آخر اگر خودت کلام پیام گفتنی داشته باشین فقط میگم خوش آرام باشین، سلامت باشین. سلامت باشین. خب دوستان عزیز این دکانی بود که تمام پرندگاتی که توتی بود، کنری بود، سایره بود، کلش اینجا موجود بود. میریم ببینیم که دیگه دکانا کدام رقم پرنده ها داره که اینجا نداشته. تا آخر برنامه ما رو ببینیم. خب دوستان عزیز قسمت که شما با تصویر میبینین پالوی یک هموطن ما قرار داریم که اینا هم شوقیستن آمدن که کدام نوع پرنده را امروز خریداری بکنن. خیلی علاقمند هستن که کدام پرنده را بخرن. سلام وقت شما بخیر. تشکر، سلامت باشین، خوب هستین دیگه. سلام به بینندگان تلویزیون افا دیگه، خوش آمد و سلامتی میخوایم از شما دیگه. ما آمدیم اینجا در دکان خلیفه نعیم، یک تن از پرنده فروشان شهر مزار شریف ولایت بلخ هستم دیگه. میشه میایم یگان پرنده هایی که خوش داشته باشم، خوش آمد خود دید کرده، باز از پیش از اینا از پیش یگان دکاندارای دیگه باز ما خرید میکنم، چون ما علاقمندم پرنده های خوب هستم. پرنده خود زیاد از کدامش علاقمند هستی؟ والا ما ببخشین دیگه، ما که هستم یگان کنری خوبیش دیگه، یگان سایره خوبیش باشه باز ما میخرم. باز همین صدای ازی که هست بسیار در وقت صبحگاهی بسیار خوب صدا داره، باز ما صدای از اینا رو گوش میکنم، خوب نگهداریش هم میکنیم. امی قسمی که ما پیشتر پرسان کردیم از دکاندار میگم کنری که سایره که است چندین نوع است، از چندین مادر کشورها و از چیز کدامش خودت خوش داری؟ ما که هستیم یکی کنری جیوال میگه، یکی دیگه هم چی واتر که هست. ما همیشه که گوش میکنم باز بسیار یک نرم صدا داره، صدای نرم و خفیف است، آدم خوش آدم میگه که این هر چقدر بخونه این تو یگان صدا کر رسم میکنه، نیم اگه می بسیار نرم میخونه
در اعصاب آدم خوب فواید زیاد دارن. از اینا کدامش خوش کردی برای خودت فعلا یا نه که در پلان هست کدام؟ این ما سعی میکنم یگان واتر خوبیش که است واترها که است اون است اونا واتر است من از اونا خوشی می باز از اونا یگان دارم میخرم. اگر من یگان دانه رو بخرم کدامش خودت رای میده برام؟ هیچ فقط یگان تا که شما کدام گپ نیست ما در خدمت هستیم. اینجا پرنده هاست کنری ها هست اونو کنری هم خوبیش است دیگه کنری واتر اونو زیر هم خوبیش است اینیا خوب کنری هستن. در خانه هم داری یا ای که امروز نو آمدی کدام تو رو بری؟ نه در خانه سایره دارم کنری سایره دارم همیشه من نگاه میکنم چندین سال میشه من نگاه میکنم. ها باش یگان بار من شکارش هم میرم در کوه اونجا شکار میکنم. یک چند روز پیش از چارکند آمدم شکار کردم تو خوب تپی آدم خوش میشه. چی رو شکار کردی؟ چه قسم شکار بگید؟ یعنی تو دیگه یک چکه سکاست میمونی در لب آب یا اگر در زمستان باشه در سر خارکا میمونی او که آمد راست سرمون میشینه دانه میگه بخورم باش دو بند میمونه که بند مون یک شکاریگک داری باز اون میخوانه که خوانده راست سر بند میشه باز میری خطا میتی نگهداریش میکنه. یعنی نام خدای دوستم بیخی مسلکی بود در حساب پرنده. سلامت باشین تشکر. زنده باشین سلامت. خدا کنه که یک پرنده بسیار هم تو دتا بدلتون سر بخوره. بیا می سعی میکنیم اینجا خوب پرنده هاست خوب کنری هاست این از اینجا دید کرده باز یگان دانشه بخیر میگیریم یکم با شما میگیریم هیچ کدام گپ نیست. تشکر سلامت باشین. خب دوستان عزیز میریم میبینیم که دیگه کسایی که در اینجا آمدن مصروف پرنده خریدن است یا ای که مصروف فروشنده. ببینیم که اینا چقدر خوش هستن شوقیش هستن تا آخر برنامه ما رو ببینید. خب دوستا قسمی که میبینین پالو یکی از دکاندارای شوقی کفتر آمدیم ببینیم که بازار کفتر چطور است و چقدر کفتر علاقمنده یا خریدار. سلام بخش میگید. سلام علیکم. خوب هستین برادر؟ بخیر هستین جانتون جور؟ سلامت باشین. خود یک معرفی بکنین اسمتون چی است و اینجا وظیفه‌تون چیه؟ اسم من قاری نجی گلاست دیگه از پرنده فروشای شهر مزار شریف است. سلامت. قاری صاحب از این برای ما بگوین که چقدر وقت میشه که خودت مصروف پرنده فروشی هستی و دکان خودت سعی میکنم غیر از کفتر دیگه چیز هم نیست؟ نه خیر کاری ما که از کتم کفتر است دیگه تقریبا نگان 8 سال 9 سال میشه که ما کتم پرنده فروشی هستم بیادر. خب یکم زر استر بین که همین پرنده هم خیلی خب این کفترهایی که خودت اینجا آوردی اینا کجایی است و قیمت های اینا چند؟ این کفترها که از کفترهای قندوز است کفترهای کابل است دیگه هم جنگی است هم رنگ است دیگه این لگان تو میبره به خاطر پریش میبره میپرنده یگان تو میبره به خاطر نگاه داشت شوقش میکنه. مزاری ما و شما هم هست یا نه؟ بله مزاری هم از بیادر. کدامش خوبش از کفترهایی که ما شما میبینیم اینجا خود زیاد است؟ همین کفتر نامی و جنگی و هم تو ملاقیش کدام است؟ والا ملاقی خوب قدر نامی نیست اینجا دیگه این سرخچپ خوب است اینجا. این سرخچپ خوب کفتر است ثابت است. سرخچپ است ثابت کفتر است از کفترهای وطن خودی ما شماست. ایره قندوز آورده. اینا دیگه نام داره خدا؟ بله این شیرازی گلدار است خوب کفتر است. این سیاه شیرازی گلدار است. شیرازی گلدار. باز امی شیرازی گلدار چی کمال داره غیر از گلش؟ غیر از گلش دیگه شوقی دیگه در کمالی در شوقی است که شوقش هم میکنه. گلدارش هم هست بیگلش هم هست لالا دیگه اگان تو یک طایفش که هست یک طایفه است تو یک طایفش که هست گلدار است یخناش گلدار یک طایفش که هست بیگل است یعنی زرد شیرازی که هست بیگل است. بازی قیمت های از اینا چند است؟ قیمت های که هست دیگه 2000 2500 3000 همین تو ارزش هایشان هست. قیمت ترین کفتر که شما دارن تا چند است یا تا چند قیمت ترین کفتر فروخت؟ دیگه یک قیمت ترین کفتر اینجا که داریم تا 5000 6000 روپیه است اینجا. کدامش هست؟ اینجا گاچی گلفر چپ است. جوگی چپ است. خب دوستای عزیز قیمت ترین کفتر که اینا دارن تا چند است قیمت ازی؟ قیمت 5000 است. این چی کمال داره باز؟ جوگی چپ است نه خود جوگی است یک شانه سفید است. سرخ جوگی چپ است. جوگی بله. جوگی قیمت؟ جوگی دیگه جوگی هم کده کفتر قیمت است به حساب طایفش
اگر دو چپ باشه خب باید 1,80,000 روپیه. ولی این کفتر جوگی که است، جوگی خو یک چیزی که ما شما خونه دیدیم دیگه تا یک چیز از چی رقم؟ این در حساب نسلش را جوگی میگه. بله اینی کفتر جوگی است یا جوگی. مردم افغانستان مردم مزار شریف که است به نام زاغولسر دم سفید میگه. مردم های کابل که است جوگی میگه، قندار جوگی میگه. دیگه هلمند، پکتیا، هرات و منطقه مردم ها که است به نام جوگی یاد میکنن. این سیاه جوگی دو رنگ است. زیادترین شوقی از کفترهای شما کدام مردم است، از کدام ولایت میان زیادتر از شما کفتر میخرن؟ والا زیادترین شوقی مردم ما شما مردم کابل است که اون مردم ها بسیار شوقمند کفتر است. دیگه مردم های قندار است، دیگه از هرات است، دیگه از کابل که از صبورجان میگه یک بچه بسیار شوقی است، دکان کفتر فروشی داره. از قندار که از به نام گلابی میگه یکی از بسیار شوقمند کفتر است، دم رشته کفتر است. خودت چطور شوقمند کدام از این کفتر است؟ والا دیگه من دیگه از اینکه کفتر خانه دارم 130 120 کفتر خانه دارم دیگه. هر خیلی که میخرم یک تا دو تا گلچینش میبرم خانه به خودم نگاه میکنم شوقش میکنم. تو کفتر هم داره که کدام وقت سودا کرده باشی، نفر برده باشه، پس کیلو کرده باشه، پیش خودت آمده باشه؟ شاید یگان 30 تا 35 تا تو عسکر داشته باشم که دیگه شاید که یگان هر کدام 20 دفعه 30 دفعه گریخته آمده باشه خانه پیشم قید است. اینجا میارم میفروشم، پس یک هفته در روز پس پیدا شده پیش خودم. باز نفر باز نمیاد جانت کشی؟ اون نفر دیگه اون نفر میگم اون رو تخرج کی استاد کو تو استاد کو دیگه ورا که استاد کردنش در گردن من نیست که دیگه دل در پاش بسته میکنی یا بالش بسته میکنی بالش قیشی میکنی. اگر آمد دیگه پس نمیده. نه دیگه خلاص تو سعیدی میشه. او پس سعیدی میشه به خودی. سلامت باشن. خب دوستای عزیزی بود که درباره کفتر که نام خدا کفترایی بود که خیلی کفترای مقبول، کسایی که شوقیش است میتونه که بیا از اینجا خریداری بکنه. میریم ببینیم که دیگه کدام نوع پرنده در این مارکت به فروش میرسه. تا آخر برنامه ما رو ببینید. خب دوستان عزیز، قسمت که شما به تصویر میبینین پالوی کسی هستیم که بیش از 30 سال تقریبا 40 سال میشه که مصروف دکانداری و فروش پرنده هستند. ازشان بپرسیم ببینیم که کدام پرنده را دارن و کدام دانایی را به فروش میرسه. نام خدا خیلی شوقی هم هستن، خیلی سال هاست که مصروف از کار هم هستن. سلام، وقت شما بخیر رویسه. السلام علیکم برادر بزرگوار، شما خوش آمدین، بسیار مانده نباشین. شما را خوش آمدی میگیم در دکان ما. چی حال دارین؟ بخیر هستین؟ اسم من مبارک شاه امینزاده هستم، یکی از پرنده فروش های مارکت آریا. سلامت باشین حاجی صاحب. قسمی که ما معلومات گرفتیم خودت خیلی سال هاست که تو دکاندار هستی، مصروف پرنده فروشی هستی. شاید اگر غلط نکنم 35 سال یا 40 سال کم بالا ما پرنده فروش هستیم. نام خدا حاجی صاحب از عمر ما هم که یک وقتا ما نبودیم که حاجی صاحب این کار را داشتن. خب حاجی صاحب برای ما از این بگوین که شما چند نوع پرنده را در دکانتان دارین و دانه‌اش هم از چیزهای دیگه در دکان است؟ همین دکان دانه‌اش است، همین نامش موادی که در پرنده باشه، قفسش، از خوراکش، پوشش، همین نامش است که شما کارتان باشه دکان ما یافت میشه. من اینجا منشور به بابی اربلا میگم در دکان ما اربلا یافت میشه. خب همین خوب است حاجی صاحب، کسایی که شوقی است سرگردان نشه دیگه جایی نره. خودت نام خدا تجربه خیلی زیاد است، میفهمی که کی چی را کار داره. بله به کمی بیا خلاص خالی نمیرن با یاری خدا. حاجی صاحب از این گفت دین که این پرنده‌ای که خودت داری کدام پرنده را در دکانت داری؟ پرنده را فعلا هوا گرم است، یادش در خانه بردیم. این هوا گرم است، دکان‌های سرش چیز است، آین چادر است میگمرن. باز اینال خانه بردیم یک دو سه چهار نوع داریم. اینجا کنری داریم، کوک داریم، توتا داریم، دیگه ماینای گپی داریم، همین چیزا را داریم زیادتر. دیگه در خانه است، اینجا تاکوی داریم، یخ است، به او خاطر اینجا میبریم. حاجی صاحب قسمی که اینجا من میبینم اینجا تخم هم است، تخم بودن است که اینجا ما خودمون تخمش میگیریم، در کارتونکایشون جایگذاری میکنیم، سوداش میکنیم. خب بودن فارم. این دانه چند نوع دانه داره؟ این دانه از کجا؟ دانه هم دانه‌ای کنری هستن. دانه دم نامش پرنده که بگن توتی، ماینا، کنری، آدم چهره، بلبل، همه دانه که پرنده باشه، از مرغ، از فیل مرغ، از طاووس، کدامش براتون بگم ما دانه چه نمی‌جن. نه کسی حاجت از اون نیست که سرگردان نه سرگردان نشه، فقط دکان حاجی مبارک شاه که بیاین ان شاء الله ما در خدمتشان هستیم. ما برسون
دانه و اصلی کارشون باشه دستگیری کردن میکنه. آجی صاحب نسبت در حال سابقه چه قسم بود پرنده زیاد مردم شوقی در سابق بودن یا حال زیاد هستن؟ والا برای حاجت گفتن منید برای کل آشکار است دیگه. سابق خوب بود، مردم در یک پول و پیسه کاروبار بوده، در یک حالی در کار کم شده، بازارم ضعیفتر شده دیگه. ناشکری نمیکنیم، بازم شکر خداست. میگه شکر نعمت گر کنی افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند. ما با هر حال شکر میکنیم، هر چی که از طرف الله پاک است. بنده نه روزی ما را کم کرده میتونه نه زیاد کرده میتونه. این از طرف الله پاک است. سودا کم از زیاد است و از طرف خدای پاک است. ما را از الله پاک میدانیم. واقعا است. خب آجی صاحب در آخر اگر کدام پیام یا گفتنی داشته باشین که امری مداخله کنید. گفتنی می است که اول خود برای شما جانجوری موفق کامیابی میخواهیم. دیگه با کافه مومن مسلمان که هر جای است آرام باشه، جور باشن، از همین جنگ و جنجال دور باشن. خدا در وطن ما شما یک آرامی را عزیز کرده، زیادتر بره و آرام شویم بخیر. سلامت باشید. زنده باشین. خب دوستان عزیز، این بود برنامه امروز ما که از بازار پرنده تقدیم شما شد. تا برنامه دیگر که در خدمت شما قرار میگیرم، هر یک شما را به خداوند مهربان میسپارم. همیشه موفق باشین. وقتتان خوش.